شما میبینید که اینا میاین و میرن دیگه. جوان شدیم قصه میکنم خشکی کدام گفتنی داری و بیادم. سلام دوستای عزیز، خوش آمدید بازم به یک برنامه مختلف. ما که ما همیشه گفتیم در برنامه خود که مختلف برنامه میگیریم بر شما دوستا. مگم برتان نمیگم که من کجا میرم. مستم، همراه رولا جان دامادم است، دوتا نواسگکم هم در موتر است. رولا جان هم برتان سلام تقدیم میکنم. خب دوستای عزیز، باز در ویدیو میبینین که ما کجا میریم نمیریم، بر شما با سپرایز میتیم. و یک چیز را گفته نمانه که من از کل بینندای خود تشکری میکنم و یک تشکری خاص از بینندای ما که در افغانستان است مرا میبینه در او شرایط بی‌برقی و در او روزگار و مشکلات. یک تشکری از کلگیتان. I love you. خب دوستای عزیز، امروز دیگه ما در باغوش ملبورن استرالیا آمدیم. دیگه یک در هوا گرم است، تقریبا 33 درجه است. دیگه همراه فامیلا آمده بودیم، همراه رولا جان دامادم. دیگه خواستیم که امروز یک چیز مختلف به شما دوستا تهیه کنیم. دیگه میریم یک جای با هم میبینیم که چی چیزا را ما تصویر کرده میتونیم. Oh, this is a angel shark. اینجا میبینین دوستا، ایره میگن شارک هستک، شارکای اوی. گرمی آمد دیگه، به اجازه تان 35 درجه 34 درجه دیگه. یک آسکریم ما به اجازه تان نوشیدن کریم. باه شایی مزه میتن اینجا، اینجا تان خالی. اینا دیگه از این مانکی گکای چوچه است بسیار. شما با تصویر میبینین دوستای عزیز، بسیار مقبول است. و یک تای دیگه هم در بالاگک است که اینجا است که به خیالم چوچه کرده. چرا خم دیگه نمیشه تایی. شما میبینید خب دوستای عزیز، شما میبینید که ما بسیار در یک جای مختلف هستیم که بسیار یک درختای مقبول بسیار خوب شد. و شما درختها را میبینید. یعنی ما آستا میایم در درون جنگلک مدرایم که پشت سر نفتم. یعنی شما به تصویر ببینید، سعی کنین. بسیار یک جای مقبول است، مختلف. مثل که همیشه ما گفتیم در ویدیویم، شما را در یک جای مختلف میارم بخیر. یعنی شما سعی کنین ببینید. بسیار جای مقبول است، بسیار خوبش است. حالا ما ساستا میریم دیگه، شیر پلنگ و چیزای دیگر را به تصویر بر شما تا جایی که امکاناتش باشه و برتان انشاءالله به تصویر میسازیم. خب دوستای عزیز، شما ببینید بسیار یک جای یک خوبش است. اینجا کل مردم ها میاین اینجا میبینین با دیدن دیجا بر سیل دیجا. بسیار یک جای مختلف، بسیار جای خوبش است. شما میبینین. خب دوستای عزیز، اینجا شما میبینین در تصویر اینجا چیزایی را که شما در تصویر میبینین، این چیزا هست اینجا. صدایش هم برای اینجا مختلف حیوانات هست اینجا. اینجا شما میبینین به تصویر در داخل که میشین و اینجا مردم میان کلشان به تصویر میکنن، کل چیزا را میبینن. دیگه شما سعی کنین
a monkey. It's a monkey. It's a little bird. No, man. I'll give you later. Come on. دوستا میبینین که بسیار گرمی است. حتی دلش نمیشه که بیرو برایم. ما اینجا نیم ساعت است میگردم که یک ایله به ایله که موفق شدم ما یک تصویر دیره در کامره بگیریم. بسیار مشکل است. بسیار هوا گرم است. هیچ چیزی بیرون نمیبراید دوستای عزیز. Let's go. Oh, there's one up there. It's up there. It's up there on that time. خب دوستا میبینید اینجا یک سنک هم هست. There's Father's Day. There's Father's Day away there. اینجا میبینید ماره. یک خطرناک مار است دیگه اینجا خواب است. There's actually two snakes. Two snake. No, that's a lizard. Another one. Lizard. شما میبینید That's a دوستا در lizard up تصویر there. That's a lizard. لذت میگن هیچ شور نمیخوره با سالی. خب دوستای عزیز اینجا اشتکام یک در زیاد است. اینی را بقا میگن. این شما به تصویر میبینین خیال دارین ببخشین که یک در اگر سر صدای اشتکا و مغال است دیگه. Let's keep moving. You too, Hannah. بینندگان عزیز دوستان اینجا شما میبینید سگای عویستک به تصویر دارید شما و اینجا هوا هسته که به خاطر زمینا جور کرده که همی سرعت هوا زیاد باشه که اینا خوش دارن به سرعت هوا بالا بالا پایین کنن اینجا حرفایی که به تصویر دیدیم اینجا مخصوص برای این سگای عویست دیگه اینا میبینن و مردم اینجا آمده که اینا برایم بیرون نگم متاسفانه روز گرمی ترس یک میگی کنید در خانه خلصت کردن. خب دوستای عزیز شما میبینید به تصویر که اینجا میبینید ماهی ها و چیزا هستک که مردم ها به دیدن ماهی و چیزا رقم ماهی هستک مختلف دیگه بخشین یک در تاریکی آمد یا تصویر صحیح نمیه بازم با بزرگواریتان ما را ببخشید ماهی ها را سعی میکنن دیگه میبینید که هر رقم ماهی را به رقمش به ممودش جای برش جور کردن دیگه شما به تصویر داریم به اینجا عزیز دیگه ما ساستا داخل شده میریم در اون میریم میبینیم مردم ها آمده رایید تا هنوز هم ما در خود جای اصلی نرسیدیم. خب دوستای عزیز اینجا میبینید اینجا یک چیز است به افغانی میگن سگ عویر که شما میبینید به تصویر که اینجا جایش تاریک است دیگه این مخصوص یک جای دارم یعنی شما میبینید که اینا میاین و میرن دیگه نمی جایکشان است هواشان هم شیرگرم میباشه دوستا زیادواری نمی کنم شما با تصویر ببینید خب
دوستا شما میبینید با تصویر که من کم کم هر جای میگیرم دیگه که شما خوشتان بیه که مختلف جای که باشه. جایی که میبینید میخوام جای افغانستان وره رایش بسیار مقبول خوب شد. دوستایی را میبینید اینو به نام کوالا میگن. دیگه در پشت جالی سعی دیده نمیشه. امروز کل چیزا خود خود کردن هم پیشتر که گفته هم Papa, look, it's also خب اینجا هم یک جایی که مختلف است دیگه همه که آستا میریم میبینیم با هم زیاد زیادآوری نمیکنم شما را با تصویر میبینیم که سعی کنیم چی گپ است چی گپ نیست. اینجا شما با تصویر میبینید اینجا دیگه گوریلا میباشد. What a bloody that's a what do you call them? Is lowland? Not lowland. I thought it was a با تصویر میبینیم که هنوز هم گرمیش بیرون نبرامده. اون بچه عکسش هست تو هم بخال مادرش هست No, you only can see it through the window. Oh yeah, you can. It's a window right up to the road. خب دوستای عزیز شما میبینید که ما فعلا در کجا هستم همراه علی جوان شدیم قصه میکنم خشکی کدام گفتنی داری و بیدم شما به تصویر دارید که ما و علی جوانه شما به تصویر دارید خدا کنه خوشتان بیه که و ایام قار است که گپ نمیزنه بسیار به اعصاب خراب معلوم میشه. الو ایه جان هم آمده که نواسگه کم است این دیگه خود دیدین که اتماد زیاد بیدو هستی جوان. اوه یا بیا دیگه تو هم بیا جان بابا بیا دیگه یک سلام علیکی که چی شدی؟ اسرا جان است اسرا جان قندول دیگه امروز ما با غوش آمدیم کتی اسرا جان. خب خب دوستای عزیز اینجا هم کسایی که داخل باغوش میه پس خانه میره یگان حیوانک های اینا را دیجا خریداری میکنن یگان چیزکای انتیک اینجا می باشه. خب دوستا سعی کنن که ما فعلا در کجا هستیم در غار هستیم بیادر اینجا میبینین بسیار جالب جای هستی همه تو مزرعه ماستاستا میریم میبینیم که اینجا چی گپ هست و چی نیست. شما با تصویر داشته باشین. شما میبینید که اینجا خانه های دو حیوانکات و اینجا بوده باششان میباشه. بسیار یک جای تاریخی
و بسیار یک جای ترسناک آمد دیگه. شما سعی کنید به اینجا دوستا مردم هم باید طفلای خود فامیلدارا کلگی آمده اینجا سعی میکنن. شما میبینید اینجا خانه شان هستک، اینجا بزرگاشان میباشد و اینجا ما هم بیاییم دیگه و اجازه تان اینجا دیگه خود یک دفعه پردیم که بسیار یک جای سرد است، بسیار خوب شد، خوبیت هست. میریم دیگه بسیار گرم است که راستی جان ما را ساده کرد، بسیار گرم است. دو بخشیم دیگه که اگر چپوری بخشی بلندیم دیگه از آنجا ماستادیم دیگه با مذرت دیگه یک در سر سزا و مقام آمد. شما با تصویر داریم ببینید. خب دوستای عزیز دیگه ما دیگه کوشش کردیم که یک ویدیو خوب بر شما بینیدا جور کنیم دیگه. خدا کنه خوشتان آمده باشه دیگه. ما